با چه ترفندی شیرینی بخوریم ولی قند کمتری جذب کنیم؟ کی شیرینی دوست نداره؟ اگه فکر کردی فقط خودت عاشق شیرینی هستی، باید بگم نه. بیش از نصف مردم کره زمین شیرینی رو دوست دارن، با اینکه همشون هم میدونن که شیرینی قند خون رو بالا میبره. میشه حذفش کرد؟ نه. حتی شوخیش هم قشنگ نیست. پس با چه ترفندی شیرینی بخوریم که قند کمتری جذب بدنمون بشه، یا به عبارت چه کار کنیم که شیرینی بخوریم اما قند خونمون سریع بالا نره؟ درود دوستان، اگه تا آخر برنامه با من همراه باشین میبینیم آیا راهی هست که هم شیرینی بخوریم و هم یک دفعه با جهش ناگهانی قند خونمون روبرو نشیم. این که آدم بعضی وقتا هوس میکنه شیرینی بخوره اجتناب ناپذیره. کیه که دلش نخواد؟ از اون طرف هم کیه که ندونه قند دشمن سلامتیه؟ پس اگه هوس شیرینی خوردن به سرت زد، حداقل یه جوری شیرینی بخور که تأثیر کمتری روی قند خونت بذاره. چه جوری؟ اول اینکه اصلا و ابدا با شکم خالی شیرینی نخور. این واقعا یک هشداره که باید جدی گرفتش. دلیل داره. بریم یکم عقب‌تر. چرا وقتی یه تیکه کیک میخوریم دلمون میخواد تیکه دوم رو هم بخوریم، یا حتی اگه همون موقع نخوریم 1-2 ساعت دیگه بی برو برگرد میریم سراغ تیکه بعدی؟ جوابش اینه: وقتی شیرینی میخوریم سریع دوپامین که به هورمون لذت معروفه توی خونمون ترشح میکنه و یه حس خوبی به ما میده، انگار داریم کیف میکنیم. حالا برگردیم سر حرف اولمون. کی شیرینی بخوریم؟ صبح، ظهر یا شب؟ قطعاً اون وعده صبحانه نیست، کاری که بیشتر ما انجام میدیم. یعنی صبحمون رو با خوردن یک شیرینی خوشمزه شروع میکنیم. پس کی؟ بهترین وقت شیرینی خوردن وقتیه که به عنوان دسر، اونم بعد از یک وعده اصلی غذا خورده بشه. چرا باید شیرینی رو بعد از غذا میل کرد؟ چون اگه شیرینی بعد از غذا وارد بدن بشه، گلوکوز با سرعت کمتری وارد خون میشه و تأثیر کمتری روی سطح قند خون میذاره. یعنی با اینکه دوپامین همچنان ترشح میشه، ولی گلوکوز با سرعت کمتری وارد خون میشه و سطح قند خون تغییر زیادی نمیکنه. البته این حرف اصلاً به این معنی نیست که شیرینی خوردن بعد از غذا خوبه یا به هضم غذا کمک میکنه، اصلاً و ابدا. ولی فراموش نکنیم که شیرینی و شکر در هر حال قند خون رو بالا میبره، فقط قرار تأثیرش رو به حد اقل برسونیم. و این حرف کاملا با اون جمله تاریخی که میگه شیرینی بعد از غذا به هضم اون کمک میکنه فرق داره. حالا چرا باید از خوردن شیرینی توی وعده صبحانه به شدت خودداری کرد؟ یا بهتر بگم چرا از خوردن شیرینی با شکم خالی باید پرهیز کرد؟ چون وقتی با شکم خالی شیرینی میخوریم، قند اون سریعا به مولکول‌های گلوکوز تبدیل میشه و وارد جریان خون میشه و قند خون یک دفعه بالا میره، یا بهتر بگم جهش پیدا میکنه و حدوداً 1 ساعت یا 1.5 ساعت بعد دوباره قند خون یکباره میاد پایین و افت میکنه، طوری که حس میکنی هیچ انرژی نداری و نیاز داری که دوباره سرحال بشی یا به قولی جون بگیری. اینه که باز میری سراغ غذاهای شیرینی مثل نوشیدنی‌های شیرین، کیک، شکلات، نوشابه و خلاصه هر چی که قند داشته باشه و خوشحالت کنه و بهت انرژی کاذب بده. پس شیرینی رو اولا با شکم خالی نخوریم که باعث جهش یکباری قند خونمون بشه، و دوم شیرینی رو به عنوان میان وعده و بعد از یک غذای اصلی نوش جون کنیم که گلوکوز با سرعت کمتری وارد خون بشه. تمام. دوستای خوبم، از اینکه برنامه رو تا اینجا دنبال کردین ازتون ممنونم. اگه برنامه رو دوست داشتین لطفاً لایک کنین و البته خوشحال میشیم نظراتتون رو هم برای ما بنویسین. همچنین از پیام‌های قشنگتون که منو به ادامه برنامه دلگرم میکنه ممنونم. اگه حرفای امروز رو مفید دیدین لطفاً با دوستانتون هم به اشتراک بذارین. عاشقتونم، دوستتون دارم. تا درودی دیگر، بدرود.